سلام. سلام. خوبی؟ دوشایی رو یخ نکردی؟ بس سلام بی بچه امو پیرمرد و ایمه بو بالا الان موزیامو گازی چایید نابی خمجانی شد من بردش رفت ایره دفعه ناره ای چند روز ببینی بارندگی و سرده هوا سردی بود نیتری رو بیسی تخمی رو ایدو وایسا ابروی بالا اختایشو بسونی یه دوشایی رو یخ زد یخ خواستم برمش بالا امو داره گازن چه خمجانی شد من بردی نیشتم خو کاری کردیم سیگار نمیخوام ببرم میخوام برم کورو میخواستم بیام برم بالا نیمی بد همین هم از اون لشتی ببرم یه دوشایی رو یخ زد و زود داشت میشه من چی یخ چه این ما هسته برادر دیگه نیخوام انبارونه ما روز نگفتی بیا برادر اون روز آقای مرایی رفت پی کارجلش اینی خانی تنوت دیزانی ریو آقای مرایی امضا که انبار داشت برا کورو بوش و درسی چی؟ انبارون آقای مرایی داشتی چه داره بندی؟ ولش کنی ولش کنی ولش کنی ولش کنی ولش کو ولش کو ولش کو اساسات بود داخل برو تنو اساسات بیا داخل برو داخل بیا برو داخل اساسات برو داخل برو داخل ولش کو برای خوف نکن الان زن پلیس زن بیاد تا بره او رو من انبارونه دلیا پلیس نینش دلیا پلیس امضا کردی خب آقای مرادی تو اله مصادره کردی اگه اولیش نکنی این زن پلیس زنه وسیلیل ترده بود داخل وسیلیل ترده بود داخل زن پلیس زنه ولش کنی زن پلیس زنه فیلم تو نندارم
آخر تونه نیلینش باش همین رنزن پلیس بزن رنزن پلیس بزن برو داخل هیرو دا مال خودت کوتاه و پخزلی و پلیس امضا کرده حالا همین رنزاری درشو کنه زن پلیسی هم چیده نه یا آقا چیه سلام بفرما قربونه من شما مشکل دارین بابت خونه چیزا شما چی؟ ما خیرم من کلی داغتر رو سر بیارم میگم کسی مشکل داره کمکش کنم چیه تو گفت من آقا اپراتور تو گفتی؟ به کسی؟ نه رسوندم یه محمد آقا چرانسایی دارم آدرس شما رو هم بهم داد حالا خواهم مشکل که دارم مشکل چه داری رسیده چیزی به چیلت هرچی خیلی تا کمکت کنم مشکل که داخل هم اتاقم سرده فقط یه امضا داخل هم اتاق زندگی نه اینه گرمایشی اینه سرمایه هیچی چقدر بدهی دارین؟ خیر خیلی داریم آقا اصلا مادر شوهر شد دورش زمان آمیزه حالیشون نی بود اروین اذیتی کنه پولن نه الان داخله یا الله سلام چی چیه؟ من یه آدمی بنده خدا هم کمکش کنم خیر خواستیتی نیدین که بچهش کنه چاش داری خب خیر من پیلیشانه چاش داری اصلا هیچ ربطی نه من میخوام به دیگه نبی میخوام بدهی چکنم با پیرمردم بره بده پیرمردم دنیا سیته نبا کمکش کنه سیته نبا کمکش کنه خب سیته بس نکنین شما برین کنار ما هر چقدر بدهی داریم به پیدوم کمکش کنم تو اگه بخواد کمک کنی شخص اصلا من میخوام خب سیته نیلی یه خوش خیر ایگه و همه کمکی کنه نه زهراتین شما من میخواین شما دنی خواهد کمکش کنید شما نخواهد چیزی بده ده بدهیه نگیه دستی شکاره اون بدهی چه بهت بوم بعد یه ساختمون هم اتاقی درست کنم سیش اوسو بریم ره خب مشکل تو زنه مشکل تو زنه باید بریم فقط این رو با یه امضایی بنده خدا بزنه خب امضا بزن. ما از سمت خیلی سیش وسیله بفرستم توی شخص تو گیچه خب خیر یه و همه کمکی کنه سیته نیدینش آقا میخوای که بچه دعوا نکنید میخوای که بچه کنی آی خیر باس اینا راضی بون سیته نیخوای کمکش کنه خب سیته نیدی کمکش کنه خب یه ایگه کمک همه کنه خب سیته نیلی خب مشکل تو چنه آقا مشکل تو چنه خب سیته نیخوای کمکش کنه آقا یه شوهرش بده کارو بیا اینو به کاری نبسونه جردن یو اصلا میخوام که بچه خب سیته نیلی وی تو ما توی چی و چی و تو گفتی ما همه آدرس همه دارم به همه کمک کنم این بنده خدا چیزی شما میخوام او بده سیته نیخوای سیته نیخوای یه سرپناه چیز پیدا کنم آقا تایسه اذیتی که الان چه چومه کمکش کنه نیلینش من الان شام به صورت اتفاقی من همیشه شاد نیام هیچ بار نمیدونم همه آدرس یه بار بیشتر مری کار خط حلی بوی توری کار خط حلی بود ایرو تا ببینش تمام امکانات چیز دارم چیز بعدی خیلی خیره کمک همه کنید
راضی نیستی که الان من شما چه مشرق تو ای تونه من نخواهی که من چه کنی نه که بچه ها گناه داری بنده خدا بچه کوچیک داره این بچه کوچیک داره اذیتی بود اینکه نداره صبر کن اصلا تا اتاق نشونش رو یعنی چی نیخواه اتاق نشونش بی نیخواه آیری خوست وسیله جرماشی هم ناره ایتی هم ناره تا بتن داره خود سر وز اتاقی بینی الان سه ذره خواستیته چه کنی؟ بلی که من چش کنه هیچی داره الان سه ذره یا شما رسیم میره بود من نسبتی با تو ناره عروس شه عروس با بخاطر نریه لیست کمه چش کن اصلا کمه چش نخواه کنی حقش یو حقش باید اینو بود حقش نیست حقش بیشتر از خواستیته نیلی که من چش کنه حالا بالاخره اصلا این نباید ایره بود این من بچت نیست نه یه قولی دارم خانومه میخوام بیارم وسیله سیش تو ولش کنی خواه که من چش کنه چه کارش داری؟ با ایای پیا نکنی چی خیلی اصلا من هرچی هم با اومه که من چش کنه تو سیزی طوریه شما مشکل بکنه آقا مشکل تصیه بگو تا حلش کنه بوی میخوام اصلا این بیسی خود تو نیخواه که من چش کنی خیر اومه که من چش کنه کمک خطور میکنم اگر اعتیاد داری تا کمک خطور برده میکنم خدا رو بید کنی اینا داره آقا زهراخ خیر خبر نکرده خوش داوطلبانه اومه که من چش کنه خدا منه شاید اتفاقی خدا باعث رو ببی که اون بیان سیچه الان مشکل بکنه اینو نباید که من چشکنی هم برش ازاده اگر یا چی داری برش نه کنی بچه نیست خب بچه تن هست برش کنی از ساختمونی برش چراییش کن خب باشه بتام وسیله فعلا بیارم نیمش خود ساختمون خیلی چینی بابر سند این کنه بابر مشاور املوچی طولی چشه همین خطر چه دیگه فیلم جستن چه دیگه فیلم چه بعد نه خب الان چه کارش داری چه کار فیلم ما داری یا آقا داوطلبانه اومه که من چش کنه و همه که من چی کنه هر جا خبره و زهران تناخ نیخواه که من کنه و همه که من چی کنه که مشکین کاری نمیتونی ما کمش خود نمیتونم بنده خدا بدش اصلا نیست آقا خیلی رمونه جداد درستی کنوسی در قوف کردن ولش کنی ولش کنی بینش بنده خدا بیابرد الان زمستونه الان زمستونه با زهراخ زن جای نزه ای آقا داوطلبانه مه خانمه ما بخاطر که گناه داره یه رنگ بود یه چند با ولش کنین آقا ایشانی خواهی که من چش کنین خیر اومد که من چش کنه من عروس تو نیست من عروس تو نیست کلید بینه خیر تا اساس بره داخل مشکل تو باید سنه مشکل تو سیزی نیخواهی که من چش کنه خب ایگو با طولی چشه بقا اونه هم به سازسیش طولی چشه
چند چند خونه است. خب الکی خب نیست اونه بسازه چند تا الان یا هی مزام چه مزاحمتی داره؟ بنده خدا شام ساختمون خودت نگه میره میام. اصلا این امروز جای زندگی کردن بنده خدا واسه لازاری میره. پسامنش همه چی کنامنش بس دیگه باشه ایران چه فلابی آره چه فلابی بزیش میره بچه‌ها اینا مثلا کونه مثلا مثل هر جا الان نیست سرما. الان مثل تار رو رفتم بیرون خوب برو باز زخمی هم رو بچه‌ها نه اینه دست من نیره آقا نیره بعد اگه یه اتفاقی سی به میخوام تلفن برو یه اتفاقی سی به تلفن ما ناراحت نبود. نه نه بیرون نبود. این نگاه بچه‌ش خب مزافتی که مای بو بچه‌ها چه نیمه میره خوش برو خب بچه مادری خب الکی خب نیبود گپ بو بو اگر راستی که واسه سی مهمه به چی رو برو میخوای بچه‌ش کنار داره. آقا یه بخوری دو من دخمه من کاری کنم نه وسیله بس 39 شما برینش شما برینش مزامی ما بگو یعنی هیچ مزاحمتی نارو اصلا نیام بالا آقا برجنه بیا تا امضا کنه بدش کن کار اینو ناشته شما بلش کن شما برجنه امضا کن میخوام به سایت این برجه مال سنه آیه زاچه نیدی بده میتونی برجه ما دیدی که یو ایرو ما بهش وسیله کمک کنیم بدونیم که یکی از کسانی که بهش کمک کنیم ما اگه مخمم نیومن بیان اینش کن سیش بیارن فقط یه امضای بادری بزنه که بدونیم یعنی یکی جزء از خواهیگان برین خود طولی چشه سیچه نیفهمی تو برجن امضا کن چه برین حلقه داخل خونه میخوام خودتون هم هر چی خواستیم بیارو با زراخ زنگه نزه یه خشومه ما کمک کنیم یه و همه کمکی کنه و زهرا تناخ نیخوا کمک کنه اینا داره یه داره واس کنیم دراز کن تا وسیله لبره داخل دراز کن تا وسیله لبره داخل سی چنه نیشا آقا شاخ نیخواین کمک کنی من خواهیم و جیب خود تو پیل بین میری ماتی خواهی جیب خود پیل بین خود چرایی طولی چشه برین تمام من هر چی بخیر سیستم میارم یه فقط یه امضای برسی ببرم خود چرایی چه تو بخواه چرایی کنه سیش طولی چشه تا بخواه سنت چه این کنه اینا داره الان شوی و دوباره برای کورو اصلا یه چیز داره به اشاره رسونم میخوام کمکش آقا گوشه آقا بجه منه گچه میری گوشه آقا بجه منه گچه فقط یه امضای ما بزنیم میخوایم یه نام شفاف چه راستی گوش شخص گورش زایی ایوان نیخوای میری واسه داریم بنده خواهد بچه تو نه نیخوای میری واسه نویل تو تشه نیلی نیخوای میری واسه برو اذیتیه که ماتی خواهی و جیب خود پیل بی خیلی ها اذیت نه یکی نیست نه خود چه اذیتی درواز کنی تا وسیله جا بره تو درواز کنی آیه خیر بیا ایره تا امضا کنه شرشه بکنه بره ولش بیا زهرا بیا برجنه امضا که تا شرشه بکنیم بره امضا بزن بلش بیا برجنه امضا که تا شرشه بکنیم بره ما نیخوای که بچه تکنی برا برجنه امضا که تا شرشه بکنیم بره برا زهرا برا برجنه امضا که ولش کنی با برن ولش کن تا امضا کنه بای آقا و همه کمکی کنه بله ایشا سیته الان مثلا چه امضا نزن خود چه کار دارین آقا یه داوطلبانه اومد کمک کنه بله تا امضا بزنه برای ما کار داریم زندگی داریم بابا امضا تا دیدن بابا رنگ کمکشو کنم من دیم کار شما دارم 2 دقیقه با شما صحبت خب برین با آقا خیر برین من تو گت تنارا زهرا تنارا نیله خب کمکت کنه وسیله تردا بود داخل نه باش نیا آدم بدی بود آه نه وسیله تو بود داخل فعلا
اون آقا خیلی اینا راضی کردم. رازش کردی؟ رازیش کردم. امضا بزن کار از مانه. خب امضا که قال قضیه نبکن اینه امضا بزن. امضاش نکنی وزی سنه چی زدی راضی نیستی؟ راضی نیستی؟ نه راضی هستیم واس که مکو راضی هستیم این وکی زدی اما یه خوشم احتمالاً با اینه دست امضاش مکاسن امضاش نه یه خوشم با اینه نمیخوای کاری دیگه که چی شما به چی که چی کنی خب راضی نیستین میرم این خاص سرت که نبره خانم نه اینه راضی چیه؟ نیستین خواستم کمکت کنم ولی الا در راضی نیستین کمک میکنم بیا نه بیا امضاش بزن نه خانم اصلا امضاش مکنی اصلا امضاش مکنی امضاش مکنی صاحب که من جریان تنه آقا شما به چی زدین؟ چی به چی زدی؟ یا آقا من شکایت ثابت کردم ثابت کردم کارت وکالت نشون به آه بعد مدارک چون بار نیست درو که زدی خاص سر تو که نبره نه به چی داری کنه نورش بخوریم دست هم بزنیم یه وکیل مملکتی هم کاری هم داری کنیم بوره جنا سران خواستمان گول بزنه شما نو اصلا بلش کن جنا سران بورش آروم شو کو تیم بردار یه اصلا سرباز نیسته یه سربازه یه تالا 10 بار اومه رو ما دیگه کنیم اینه جفتش دروی باش کنه متزعل به چند دورینی همه چی شما بالا و سیستم گیری آقایی جفتش دارم بیا امضا بزن نه زهرا نکن کارت وکالت نشون به الان تیم نیست سلام بورش سیسه نیلی بورش بورش جنا سلام بورش بیا امضا بزن بیا آه راستی کو آقا آروم شو کو جنا سلام بورش بلین تا کم دیرو بون بلین تا جنا سلام بورش جنا سلام بورش زوری نه جنا سلام بورینش برا جنا سلام برا جنا سلام برا بورش جنا سلام بورش جنا سلام بورش گوش اینو نگه آقا شاکیه مالی کشیه بالا حکم زد بشه داره بورش جنا سلام بورش بورش خواستی چی اصراری کنی یه چنته آقا میخوایم نه باش اصلا یه خوش دردیه داره دروی کنیم جنا سلام بورش
اینه خبر خیرم اینو دارن آقا سیکو اینی نبوا پس ما خیم برن کار داریم هزار تا کار داریم بدین ما چی خیل بدین ما چی خیل برا ورینش بلش کنید چه کارش داری بلش کنید بلش کنید بلش کنید بلش کنید بلش کو بلش کو میری بلش کو بلش کو بلش کو بلش کو بلش کنی بلش کنی این دخو بلش کنی چاش داری اون روز آخه فامیل تو نورده ای بدبختش کنی بلش کنی بلش کنی بلش کنی برو تنو برو طرف برو طرف بلش کنی بلش کنی ما حتی درس نوری برای درس هل تا بکن خب ایرای برای کورو باز ایرای برای کورو خب را وسیله لویر بیتا چای نداری چای نداری چای نداری برا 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 خب برا دوار تای درس خونه برای چه راست کسیش هتل که اینه نمیدونم بیارید لكن باش لكن باشه تبرع بیا برا خدا نه باشه هم راحتی باش دوست نشه باشه ما علایم لرن جرم یارم باشه من نونو دا به دستی اینو چکنم یه خیر تقلی بیجی یه فامیل خشوبی نونو اینو هر کسی فا بیرن او هر نیستو بشورم شومتی هر کسی فا بیرن باشه کنه بیدی آرا مامانی بیا ها بیا تبرمونمون بیا داداشی بیا آرا آرا فکر کنم همیرونه بیا آرا ده ده کاری با همه نورین کمک چی چیزی نخواین؟ نه دستانه خداحافظ